آخرین 3 حرف کوروش بزرگ. تابوتم را پزشکان حمل کنند تا همه بدانند هیچ طبیبی نمیتواند جلوی مرگ را بگیرد. تمام طلاهایم را در مسیر حرکتم بریزید تا مردم بدانند مال نتوانست نجاتم دهد. دستهایم را از تابوت بیرون بگذارید تا بدانند که با دست خالی رفت. مرد را به عقلش بنگر، نه به ثروتش. زن را به وفایش، نه به جمالش. دوست را به محبتش، نه به کلامش. عاشق را به صبرش، نه به ادایش. مال را به برکتش، نه به مقدارش. خانه را به آرامشش، نه به بزرگیش. شخص را به انسانیتش، نه به ظاهرش. سخن را به معنایش، نه به گویندش. و دل را به پاکیش، نه به صاحبش. اگر به تاریخ ایران علاقه دارید، پیج حقایق باستان رو فالو کنید.